مردان بزرگ دو تاریخ تولد دارن، یک تاریخ تولد شخصیت حقیقیشون، یه تاریخ تولد اون شخصیت حقوقیشون، اون جایگاهشون. تولد شد، یعنی عاشورا روز تولد عاشورایان است، نه روز پایان. میخواستن روز پایان باشه، هم کشتن، هم سرها رو از تنها جدا کردن، هم با اسبها بر بدنها تازوندن، هم خیمه ها رو آتش زدن که روز پایان باشه. اما قرار این نیست که عاشورا روز پایان باشه، روز آغازه. پایانش کیه؟ تا اون روزی که صدیقه طاهره خونخواهی ابی عبدالله رو در صحرای محشر میکنه، اونجاست. پایانش الان نیست. مگه میتونن عاشورا رو خاموش کنن؟ قرار عالم خلقت بر برقراری حق است. ان للحق دوله و للباطل جوله. بقای عالم با حقه. ما باید از عاشورا درس بگیریم. عاشورا درسی است که ما کشور رو، نظامات اجتماعیمون رو، نظامات اقتصادیمون رو، نظامات فرهنگیمون رو، روابط خانوادگیمون رو، تمام زندگیمون رو باید با الگو گرفتن از عاشورا و حسین ابن علی بسازیم. پیام عاشورا برای همه ما این است. ما ملت شهادتی، ما ملت امام حسینی.